بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. این روزها شاهد شیوه جدیدی از کلاهبرداری اینترنتی هستی. در این روش افراد کلاهبردار با شما تماس میگیرن و خودشون رو از سمت سازمان‌های دولتی مثل بانک‌ها، صدا و سیما و وزارتخونه‌ها معرفی میکنن. سناریوهای مختلفی میچینن. مثلا میگن شما برنده قرعه کشی شدید، یا اینکه حساب بانکی شما دچار مشکل شده، یا میخوایم سرویس دولتی شما رو فعال کنیم و از شما میخوان که کد فعال سازی که در تلفن همراه شما ارسال میشه رو براشون بفرستید. اما این کد چیه؟ این کد کلید دسترسی به حسابهای بانکی شما، پیام‌رسان‌های شما، شبکه‌های اجتماعی و اطلاعات خصوصی شماست. فکر کنید شما با این کار کل اطلاعاتتون رو در اختیار این افراد مجرم قرار دادید. اما چطور میان اعتماد شما رو جلب میکنن؟ این نکته خاص این شیوه کلاهبرداریه. در این روش اونا میگن اگر شما به ما اعتماد ندارید، بیاین با این شماره ثابتی که خدمت شما میگیم تماس بگیرید. این سیستم ثابت گویا به نحوی طراحی شده که بسیار باورپذیره و شما فکر میکنید واقعاً با یک سازمان دولتی و معتبر تماس گرفتید. اما وقتی اعتماد شما جلب میشه، وقتی اون شماره رو میزنید، شما تماستون به افراد کلاهبردار منتقل میشه و اونها این کلید رو از شما میگیرن. یه قانون کلی بگم: اگر هر فردی با شما تماس گرفت، به هیچ عنوان این کدها رو در اختیار اونها قرار ندید. هیچ سازمان دولتی این کدهای فعالسازی رو از شما نمیخواد. برای اعتماد بیشتر میتونید از سایت‌های رسمی سازمان‌ها استفاده کنید و یا اینکه با شماره‌های رسمیشون تماس بگیرید. اما در صورت مواجهه با هر گونه تماس مشکوک میتونید با پلیس فتا در تماس باشید از طریق شماره تلفن 096 380 و یا سایت پلیس فتا به آدرس fata.gov.ir. به امید امنیت شما. خدا نگهدار.